کیان در حقیقت ابو عمرو کیسان نام داره که یکی از مشاوران نظامی مختار ثقفی مورد اعتماد او و از مقامات بلندپایه حکومت مختار به شمار می رفت. کیان همیشه از شیعه طرفداری می کرد و از عثمان بد می گفت. درباره نسب، محل و سال تولد و دوران زندگی او قبل از قیام مختار اطلاعات چندانی در دسترس نیست، جز اینکه در برخی منابع آمده که او از بردگان آزاد شده بنو ارینی بوده است. البته از سوابق و فعالیت‌های او پیش از قیام مختار نیز اطلاعاتی در تاریخ نیست، اما از زمانی که به مختار پیوست و در قیام او نقش پیدا کرد از اهمیت بالایی برخوردار شد، زیرا بسیار مورد اطمینان و اعتماد مختار بود. با توجه به اینکه مختار تحت فشارهای سیاسی و نظامی قرار داشت، کیان به عنوان یک مشاور وفادار و ذی‌نفوذ همواره به او مشاوره میداد. به طور کلی ابو عمرو کیسان یکی از ستونهای اصلی حکومت مختار به شمار می رفت و نقش کلیدی در پیشبرد اهداف او داشت. اعتماد و اطمینان مختار به این شخص تا جایی بود که ریاست انتظامات کوفه و فرماندهی شرطه‌های کوفه به او سپرده می شود و در جریان برخورد با جنایتکاران کربلا به فرمان مختار اموال بسیاری از این افراد رو کیان مصادره میکنه و بین ایرانیان مسلمانی که در عملیات و قلع و قمع جنایتکاران کربلا شرکت داشتند تقسیم میکند. این مورد یکی از خدمات قابل توجهی است که کیان به حکومت مختار انجام داد. در حقیقت کیان است که از سوی مختار مأموریت برخورد و دستگیری و هلاکت جنایتکاران کربلا رو به عهده داره و اشراف خائن کوفه که جنایتکاران اصلی کربلا بودند به شدت از نام کیان وحشت داشتند. آنها کیان رو باز شکاری لقب داده بودند، به این معنا که باز بر روی شکار فرود می آید و چنگالهایش را در بدن طعمه فرو می کند. لذا کیان یا همان کیسان نیز بر قاتلان اهل بیت فرود می آید و آنها را به هلاکت می رساند و نابود می کند. کیسان بسیار به مختار وفادار و تا پایان کار نیز با او همراهی می کرد. هنگام نبرد با مصعب ابن زبیر که برای جنگ با مختار آمده بود، سرسختانه و فداکارانه با مختار در برابر دشمن ایستاد و در جریان این نبرد همراه با مختار کشته شد. در فیلم مختارنامه کیان به اشتباه ابو عمرو نامیده می شود، در حالی که نام اصلی او ابو عمرو کیسان است که حتی نام کیسان نیست به نقل از یکی از دستاندارکاران این فیلم به دلیل راحتی تلفظ برای ایرانیان و ملموس بودن نام کیان از کیسان به این نام تغییر پیدا کرد. به هر صورت کیان یک وجود حقیقی است و زحمات زیادی را چه در جهت قیام مختار و چه در قصاص قاتلان اهل بیت و یاران ایشان کشیده است و جای تکریم از این شخصیت وجود داره. از افتخارات و اقدامات کیسان ابو عمرو سرپرستی نگهبانان کوفه بود. پس از قیام مختار در سال 66 و به حکومت رسیدن او بر شهر کوفه، مختار کیسان را که بسیار به او اعتماد داشت به سرپرستی شرطه‌های کوفه گماشت. به او دستور داد 1000 کارگر فراهم آورد تا با کلنگ خانه‌های اشراف و کسانی را که به جنگ امام حسین رفته بودند خراب کند. کیسان که آنان را خوب می شناخت در کوفه به جستجو پرداخت و به هر کدام از آنان که دست می یافت آنها را می کشت. خانه هایشان را ویران می کرد و اموال آنان را به یکی از ایرانیانی که در خدمت مختار بودند می بخشید. در رجال کشی یکی از معتبرترین کتب شیعیان در علم رجال آمده که وقتی به کیسان خبر می رسید که شخصی از دشمنان امام حسین در خانه یا مکانی است، دستور میداد که خانه را خراب کنند و هر موجود زنده در آن خانه را به قتل برسانند.
چنان شد که مردم کوفه به نام او مثل می زدند و هرگاه کسی دچار فقر می شد می گفتند ابو عمرو به خانه او آمده است. کیسان در گفتار و رفتار و کشتار مخالفان از مختار نیز قاطع تر بود. مسلم ابن عبدالله ضبابی یکی از سربازان عمر سعد که در کربلا حضور داشت میگوید حوالی روستای کلتانیه که ما همراه شمر اتراق کرده بودیم بچه ملخ زیادی داشت و شب را صدا میدادند. ناگهان همان شب من از خواب پریدم. صدای پای اسب‌هایی را شنیدم. با خود گفتم این موقع شب خبری نیست، حتما سر و صدای بچه ملخ هاست. اما لحظه بعد صدا را واضح‌تر شنیدم. هوا تاریک بود. دور و بر را درست نمی‌توانستم ببینم. خودم را جمع جور کردم و چشمهایم را مالیدم و خوب دقت کردم. با خود گفتم نه به خدا صدای بچه ملخ نبود. خواستم از جایم بلند شوم که ناگهان از پشت تپه گروهی ظاهر شدند و تا چشمشان به خیمه های ما افتاد فریاد تکبیرشان بلند شد. آره، ما محاصره و کاملا غافلگیر شده بودیم، به طوری که وقت دفاع و یا مقابله‌ای برای ما نبود. ما همه دست جمعی فرار کردیم و حتی موفق نشدیم با اسب‌هایمان سواره فرار کنیم. اسب‌ها را جا گذاشتیم و پیاده فرار کردیم. اما شم را دیدم که جامه‌ای خوشباف به تن داشت و بدنش ابرس بود. گویا سفیدی دو پهلوی او را از کنار جامه‌اش دیدم، زیرا شم پیس بود و بدنش لکه‌های سفیدی داشت. شمر حتی فرصت پیدا نکرد که لباس رزمش را بپوشد و حتی وقت برداشتن سلاح هم نبود. شم فرار را بی نتیجه می دید. قصد مقاومت داشت و ماند. مسلم می گوید آنان با هم درگیر شدند و من به چشمان خود دیدم که شمر کشته شد. عبدالرحمن ابن عبید می گوید آن کس که خبر نامه شمر و ماجرای آن روستایی را به ابو عمرو داد من بودم و من از افراد ابو عمرو بودم که شمر را محاصره کردیم. او مدعی است که شمر را خود او کشته است. در امالی شیخ طوسی نحوه اعدام شمر را چنین نوشته است: ابو عمرو با گروهی به تعقیب شمر رفتند و طی یک درگیری مسلحانه او را زخمی کردند. سپس شمر به اسارت درآمد. او را به نزد مختار آوردند. مختار دستور داد او را گردن زدند و جسد او را در دیگ روغن جوشیده افکندند و یکی از اطرافیان مختار سر شمر را با پای خود لگدکوب کرد. شاید جمع بین این دو روایت این باشد که شمر در ماجرای فرار و درگیری مجروح شد و او را زنده به نزد مختار آوردند و مختار دستور داد گردنش را زدند و بدنش را در روغن جوش انداختند. خولی از حاملان سرهای شهدای کربلا به سمت ابن زیاد بود. عمر ابن سعد سر حسین ابن علی را به خولی و حمید ابن مسلم سپرد تا به کوفه و نزد عبیدالله ببرند. خولی شبانگاه به کوفه رسید و چون قصر بسته بود سر را به خانه برد و آن را زیر تشتی قرار داد و به همسرش گفت من برای تو چیزی آوردم که برای همیشه ما را بی نیاز خواهد کرد. این سر حسین است که در خانه توست. همسرش گفت وای بر تو، مردم سیم و زر آوردند و تو سر فرزند رسول الله را آوردی؟ به خدا سوگند هرگز من و تو در یک خانه زندگی نخواهیم کرد. در بین مردم نیز مشهور است که خولی سر امام را در تنور خانه‌اش پنهان کرد. به همین سبب روزه‌ای در دهه دوم و سوم محرم خوانده می شود که به روزه تنور خولی معروف است. مختار ابو عمرو را به همراه معاذ بن هانی به سراغ خولی فرستاد. خولی در چاه مستراح خانه‌اش پنهان شد. ماموران مختار از همسر خولی محل اختفای او را جویا شدند و او که از خولی دل خوشی نداشت به مخفیگاه او اشاره کرد. یاران مختار
او را بیرون کشیدند و به نزد مختار بردند. به دستور مختار او را نزدیک خانه‌اش به قتل رساندند و جسدش را سوزاندند که جز خاکستر از آن چیزی باقی نماند. پس از قتل خولی، مختار کیسان را برای قتل عمر بن سعد که در واقعه کربلا فرمانده لشکر یزید بود مأمور کرد. کیسان مخفیانه به سوی خانه عمر بن سعد در کوفه رفت و او را غافلگیر کرد و گردن زد و سرش را برای مختار برد. بنابر نقلی دیگر، یکی از یاران مختار عمر بن سعد را اسیر کرد و نزد مختار برد و سپس کیسان به دستور مختار او را گردن زد. عبدالله ابن زبیر که بر حجاز و مناطق دیگر از جهان اسلام استیلا یافته بود و طرفداران و یاران مختار را مانع بزرگی برای خود می‌دانست، در سال 67 هجری قمری برادرش مصعب را به جنگ با مختار فرستاد. در جنگی که در جایی به نام حمام عین روی داد، کیسان فرمانده موالی سپاه مختار بود. این جنگ که به فرماندهی کیسان ابو عمره و لشکریان عبدالله ابن زبیر به فرماندهی مصعب بود رخ داد. لشکریان مختار شکست خوردند و به احتمال قوی کیسان ابو عمره در این جنگ به شهادت رسید.